نماز خواند دوستان عزیز، نماز غلط خواند عمر بن خطاب. صحابه بهش گفتن بابا تو ما نماز غلط خواندی، این چی کاری که میکنی؟ گفت که من والله چی کار کنم، من یک قافله از شام حرکت کرده بود آمد در مدینه، من رفتم این قافله مالا اینا تقسیم کردم، فکرم اونجا بود، لذا این نماز از پیش من خراب شده، بیاید از سر بخوانیم. بعد امر کرد دوباره اذانم گفتن نماز از سر خواندن که در حال نماز این شخص فکرش اونجا بود. ببینید این همون مصنف ابن عبدالرزاق، مصنف عبدالرزاق صنعانی جلد دوم الجزء الثاني دیدید. حالا بریم صفحه 123. بزرگ کنم برات. این حدیث 22752 ان عمر بن الخطاب صلى العشاء الاخره بالجابیه. عمر بن الخطاب در جابیه بود، نماز عشاء را خواند. فلم یقرأ فیها، حمد و سوره اینا یادش شد. فلما فرغ، نماز که تمام شد، دخل فاطاف به عبد الرحمن بن عوف و تنحنح له. عبد الرحمن بن عوف پیش رفت و تنحنح کرد و اها کرد. حتی سمع ابن الخطاب حسه، عمر بن الخطاب شنید که اینجا آمده و علم انه ذو حاجه و فهمید که عبد الرحمن بن عوف به او کار داره. گفت عبد الرحمن چه خبره؟ الک حاجه، کار داری؟ گفت نعم. فادخل. عبد الرحمن پیش آمد. عبد الرحمن گفت ارأیت ما صنعت آنفا اهده الیک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ام رأیته؟ عبد الرحمن بن عوف گفت جناب خلیفه این نمازی که تو خواندی، نه حمد نه سوره خواندی، آیا این نماز به تو پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یاد داده بود یا این خودت آمدی اجتهاد کردی؟ ام رأیته یصنعه، آیا دیدی که پیغمبر خدا این را انجام داده یا این از فکر خودته؟ و ما هو؟ عمر گفت که چیکار کردم؟ گفت تو در نماز اصلا حمد و سوره نخواندی. گفت این کار را کردم؟ گفت بله. گفت فانی سهوت، این حدیث دیگریه، اون حدیث قبلی حدیث دیگر بود، اینجا گفت که من سهو کردم. جهزت عیرا من الشام، من یک مال قافله دارم، چون این عمر در زمان خلافت خود خیلی پولدار شده بود، اینطوری نبود که هم تمام عمر فقیر بود، در زمان حکومت خود خیلی پولدار شده بود. از این که از دنیا رفت، حالا بهتون در آینده نشان میدم، بچه‌هایش ثروتی را بین خود ورثه‌اش تقسیم کردن، تمام میراث یک پسرش یک قسمت از باغ‌ها بوده، شتراش بوده، فروخت 100,000 درهم گرفت، خیلی پولدار شده بود در آخر عمر. خود مال بیت المال در اختیارش بود دیگه، دزدی هم که از خدا نمیترسید. یک قافله را از شام من از اونجا فرستاده بودم، اون به مدینه رسیده و من فکرم به اون بود، این خودش در جابیه در اونجا هست، فکرم در مدینه هست، در مدینه اون قافله در اونجا رسیده، همش فکرم در اون بود. و گفت که مؤذن را بخواهید. مؤذن را خواستن، فاقام الصلاه ثم عاد فصلى العشاء للناس. مردم جمع کرد و گفت که بیان که من به شما نماز بدم. اذان هم از سر گفتن. خب اگر نماز باطل، اذان که باطل نبود، اذان هم گفت از اول از آغاز بدیم. بعد خطبه ایراد کرد، گفت که لا صلاة لمن لم یقرأ فیها، نمازی که در او قرائت حمد نباشه، سوره نباشه، اون نماز اصلا باطله. ان الذي صنعت آنفا انی سهوت، حالا این کاری را که انجام دادم او باطله، سهو کردم. انی جهزت عیرا من الشام حتی قدمت المدینه فقسمتها، من یک شترایی را از شام فرستاده بودم، او به مدینه رسیده بود و اون را من بین مردم تقسیم کردم و فکرم به اونجا بود، به اون شترا بود. قلت امن تحدث هذا، راوی میگه که این را از کی روایت میکنی؟ گفت که این را از یک شخص ثقه روایت میکنم. خیلی خوب، اگر اون نماز دیگرت قبلیت که در اون حمد و سوره نخواندی، او را چرا اعاده نکردی؟ عمر بن الخطاب او را از مردم پرسیدی که بله آیا رکوع سجود من تمام بود؟ اونا گفت تمام بود، نمازم اعاده نکردی. اینجا آمدی اعاده کردی. تو یک روز یک جور نماز میخوانی، یک روز یک جور نماز میخوانی، یک روز دستت داخل تنبانت میکنی وسط نماز، یک روز شروع میکنی به کیک کشتن و شپش کشتن در وسط نماز، یک روز یک روز میگه که من قافله را مال قافله رو تقسیم کردم، امروز فکرم اینجا بوده، حمد و سوره زیاده. این چه نمازیه؟ اگر یک امام جماعت کار را بکنه، خدا شاهد، مردم کفش میگیرن از مسجد بیرونش میکنن، وسط نماز دستش بکنه، اونجا وسط نماز دست داخل تنبانش بکنه.